سلام، با برنامه دیگری از 35 از سامانه فیلمنت با شما هستیم، با مهمان بسیار خوب و محترم و یکی از بازیگران خوب تلویزیون. امیدوارم که تغییرات برنامه ما رو دیده باشید و خوشتون اومده باشه. همونطور که هفته قبل توضیح دادم، سعی کردیم خودمون رو پیدا کنیم و برنامه رو کامل کنیم با مطالب جنبی که روی خط نقد یکیش بود، اخبار سینمای ایران و اخبار سینمای خارج هم که قبلا دیدید. باز هم برنامه کامل تر خواهد شد. با ما باشید، با مهمان عزیزی که معرفی میکنیم و بعد با هم مصاحبه. خب خانم بهنوش بختیاری اینجا هستن. اول بهشون خوش آمد میگم. خیلی خوش آمدی خانم بختیاری. خیلی ممنون. شما در این برنامه اینترنتی هستین و برای اولین بار احتمالاً توی برنامه اینترنتی هستین. با بینندگان این برنامه اینترنتی یک صحبتی بکنید تا بریم وارد مصاحبه بشیم. خواهش میکنم. سلام میکنم، امیدوارم که خوب باشین. این برنامه رو خودم دیدم، خیلی دوست داشتم، به خصوص که موجیش شما هستین و برای من افتخاریه که به برنامه دعوت شدم. خیلی خوشحالم که اینجا هستین خانم بختیاری و فکر میکنم که بتونیم بحث خوبی با هم بکنیم. من این سوال خیلی تلخ شروع میکنم ولی امیدوارم که تلخیش اذیتت نکنه. 29 اردیبهشت در واقع تو وارد میانسالی میشی. بله، آره 29 اردیبهشت وارد میانسالی میشی. آیا این ورود یه پله رد میکنی واردش میشی دیگه؟ این ورود رو با استراب داری وارد میشی یا فکر میکنی داری پخته تر میشی؟ یعنی چه احساسی داری الان؟ احساس خیلی خوبی دارم. من همیشه از خدا خواستم زیاد عمر کنم، چون کار زیاد دارم، آرزو زیاد دارم و دلم میخواد که 100 سالم، 120 سالم بشه و فکر میکنم الان تازه وارد 41 سالگی دارم میشم، یه مراحلی رو رد کردم و وارد پختگی دارم میشم و خیلی خیلی خوشحالم که اون پریشونی و اون استراب و آشفتگی گذشته رو ندارم. اشتباه ها رو فهمیدم چی به چیه. بازم البته آدم مرتکب اشتباه میشه، ولی دیگه مثل سابق اون اثری که رو آدم میذاره اشتباه ها دیگه، مطمئنم تو این سن اونجوری اشتباه نمی کنم. یعنی استراب نداری، مضطرب نیستی؟ نه. که دیگه میان سالی اومدی دیگه اصلا مضطرب نیستی که فردا قرار نقشه مادر بازی کنی و نقشه دیگه بازی کنی؟ نه، مضطرب نیستی؟ نه نه، اتفاقا برام خیلی جذابه که هر نقشی رو بازی کنم. بعد من عاشق خط و خطوطای صورتم هستم، میگم هر خطی یه تجربه است، یه عالمه حرف پشتشه. بعد تفکر آدم باید زیبا باشه. خیلی حرف خوبی. یعنی از اون نیستی که بری جلو آینه نگاه کنی بگی چرا حالا قیافم اینطوری شد، چرا این شکلی دارم میشم. این تغییرات رو اصلا دنبالش نمی‌کنی؟ چرا؟ اگه بخوام بگم اصلا نست، دو سه سال پیش مثلا دو سه تا خطی ها افتاد، اصلا خیلی پریشون شدم و رفتم دکتر و اینور و اونور رو چیکار کنم و گفت بکش بالا و بکش پایین و اینور کن و اونور کن. بعد دیدم نه، من از پس اینا بر نمیام، هر کاری هم بکنی مشخص سلولا دارن کار خودشونو میکنن و هیچ از پس اینا بر نمیاد. پس بهتره که اجازه بدی وارد بشن و اجازه بدی به تو زیبایی بدن تا اینکه باشون مبارزه بکنی. و از درون سعی کردم این سن و این همه تجربه رو بپذیرم. الان خیلی خوشحالم. حالا که پخته تر شدی قراره که اشتباه نکنی؟ و یا فکر میکنی که میتونی در واقع مسیر تازه‌ای در فیلم بازیگری دنبال کنی؟ با انرژی و با اعتقاد دارم سعی میکنم که این اتفاق بیفته. من چون هیچ وقت خیلی دوست نداشتم بازیگر بشم زمانهای قدیم، چون یه موجود خیلی خجالتی بودم و خیلی نمیاد خجالتی قبلنو بودم. نمیدونم چی شد، نمیدونم استخون ترکوندم چی شد نمیدونم، ولی اصلا از دیده شدن خوشم نمیومد. هدفم هم این نبود. همونطور که خودتونم میدونی منشی صحنه بودم، پشت صحنه رو خیلی دوست داشتم. ولی الان راستش رو بخوام بگم با صداقت، بعد از این همه سال، دو سه ساله که برام جدی شده بازیگری و براش تاوانم دادم، خیلی کارا رو رد کردم
و احساس میکنم پتانسیلی که دارم بعد ازش استفاده بکنم. ببین ما یک فیلم ازت دیدیم به نام من که مسیر تازه‌ای در زندگی بازیگری تو بود و خیلی هم خوب بازی کرده بودی. متشکرم. یعنی در واقع یه فیلم دیگه هم دیدیم به نام 50 کیلو آلبالو، نقش کوچکی بود ولی به نظر می‌رسید همون نقش کوچیک هم، یعنی همون در موقعیتی هم که داشتی اون هم خوب ظاهر شدی. اینا نشون میده که بهنوش بختیاری داره از یک نقش‌های کلیشه‌ای گذشته داره فاصله می‌گیره. درسته دیگه. 100 درصد. آبا اون نقشایی که رد کردی اون نقشای کلیشه‌ای قبلی بوده دیگه. همینطوره. بله. بله. این کمدیایی که تو بازی کردی، تو یک دوره کمدی بازی کردی. یعنی بله. در واقع از یک سالی اولین کاری که بازی کردی کمدی بود یا نه جدی بود؟ نه. اولین کاری که بازی کردم یک سریالی بود به نام هوای تازه با آقای محمد رحمانیان. آها. که شوهر خانم مهتاب نظیری بود، استاد من بودن، من کلاس تئاتر می‌رفتم. بعد از اونجا دیگه مثلا معرفی شدم با آقای اصغر فرهادی، اون موقع سریال داستانی یک شهر رو می‌ساختن که من یه نقشی داشتم به نام تانی که یه کارخونه‌ای داشت که مثلا کل اون بساطو برچید و نقش دختر مثلا پولداری بود و اینا. و بعدش هم کار برگبار با آقای اکبر خاجوی، خدا رحمتشون کنه، بازی کردم، خیلی هم دوستشون داشتم. و دیگه دیدم نه، من اولین کمدی با مهران مدیری، اولین کمدی با آقای رضا عطاران بود. رضا عطاران چی بود دیگه؟ خانه بدوش. بله بله. نمیدونم چی تو من دیده بود، چون من اصلا منشی صحنه بودم. چطور بودن کمدی تو؟ منشی صحنه اون کار که نبودی که؟ نه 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 نه، من داشتم یه کار میکردم با آقای تورج منصوری به نام انتخاب و منشی صحنه آقای منصوری بودم. آقای عطاران خیلی سال پیش با من یه کاری کرده بودن، یعنی من با آقای عطاران یه کاری کردم به نام بازیگر که کارگردانش مرحوم رضا صفدری بودن که ایشون هم خدا بیامرزه واقعا خیلی جوان رفت. بعد از اونجا نمیدونم چی بود، آقای رضا مثل که من تو ذهنش مونده بودم، برای خانه به دوش صدام کرد که من گفتم با من الان منشی صحنه‌ام نمیتونم کارم ول کنم. و گفت ما 10-11 جلسه بیشتر باید کار نداریم، یه دختریه که مثلا بینیشو عمل کرده شبیه توئه ظاهرا، فکر کنم خیلی مثلا چفت باشی با این نقش، بیا اینو بازی کن. دیدین آقا رضا همش دنبال مثلا آدمایی میگرده که شبیه باشن. دیده بود کجا؟ دیده بود توی فیلم که بازی، یا اون فیلم هایی که گفته بودی دیده بود یا ندیده بود؟ نه فکر کنم ندیده بود، فکر کنم یه یعنی همون خاطره‌ای که از اون سریال تو ذهنش مونده بود، حالا یه ذره مثلا بگو بخند کرده بود، شاید فکر کرده من میتونم. ولی همیشه بهم میگه یه بلاحتی توت میدیدم مثلا صدا کنم دست شما در نکنیم، بابا بگی شوتی دیگه. بعد دیگه ما اومدیم خانه به دوش و دوباره من رفتم سر کار منشی صحنگیم. اصلا برام جدی نه، اصلا فکر نمی کردی که برره صداد بزنه، مهران مدیری صداد بزنه؟ اصلا، چون حتی اسمم هم خیلی وقتا نمیخورد توی مثلا روزنامه و اینا، بچه ها میگفتن چرا اسم تو نیست؟ خب نباشه اصلا مهم نیست. بعد چون واقعا اینقدر علاقه من شده بودم به منشی صحنه‌گری و اینا که بعد دیگه آقای مدیری صدا کردن و که از اونجا دیگه مسیر کاری عوض شد دیگه. آره اصلا همینجوری افتاد کمدی. تو این من این مقدمه خیلی خوب گفتی، با دو تا آدم کارگردان کمدی خیلی خوب، کمدین خیلی، یعنی کمدی ساز خیلی خوب کار کردی، یعنی عطاران و مهران مدیری در دوران اوجشون هم کار کردی. بله. و خانه بدو شاید یکی از بهترین سریال هایی بوده که در تلویزیون ساخته شده که نظیرش هم بعدها ساخته نشده. به تدریج که میایم جلو کمدی ها شکل دیگری پیدا میکنن، ضعیف میشن، بی هویت میشن، بازیگرها دیگه نقشاشون اون شکل قدیم جذاب نیست، خودت کم کم تغییر میکنی، خودت تبدیل به یک کلیشه میشی، خیلی از بازیگرهایی که خیلی خوب بودن تغییر میکنن. این مسیر کمدی که طی میشه از یک اعتلاع، از یک شکل خوب به یک شکل حزیز و پایین، نمیخوام واژه ابتذال به کار ببرم که مثلا بعضی دوستانی واژه رو به کار ببرن که سانسور رو، تیغ سانسور رو مثلا تیز کنن، ولی من نمیخوام به کار ببرم. این مسیر چرا رو افول، رو به نزول بوده؟ چرا ما رشد نکردیم؟ علتش چی بوده تو کمدی ها؟ فکر میکنم همین آماده بودن هر چیزی، اینکه خیلی آدما به پولش بیشتر فکر میکنن، نون داغ کباب داغ، سریع بسازیم و بدیم و بره و اون یکی دوست داره فقط کارگردان باشه، اسمش بخوره کارگردان، بازیگره میخواد بگه من فقط سر کارم، یا بره فقط پولش رو بگیره. تلاشی نمیشه برای اینکه یه کار موندگار عمیق ساخته بشه. چرا نمیشه؟ تو بودی تو این فضای کمدی. بله. من فقط مختص کمدی صحبت میکنم. بله. جدی، کار جدی. چرا نمیشد؟ چرا نمیشده؟ یه خورده خب اوایل استقبالم شد از این قضیه کمدی.
خیلی زیاد. خیلی زیاد. میگم خب کمدی خانه بدوش که خوب بود، بررم خوب بود. یعنی الان اگه بخوام چند تا کار خوب تلویزیونی مثال بزنیم، بررم مثال میزنیم دیگه. همینطوره. ولی همینطوره که بیایم جلو، بعدا خیلی چیز میشه، چیپ میشه همین کار. خیلی، چون خلاقیت چیزی نیست که زیاد ما ایرانی ها بهش علاقه داشته باشیم. اونم شاید دلیل داره، گرفتاری و پرمشغله بودن آدما و یه خورده این قانون چشم و همچشمی که وجود داره، اینه که زیاد به این فکر نمی‌کنن که حالا خلاقیت کنیم یا هنری رو رو کنیم یا یه اثری از خودمون بذاریم که جاودان باشه، عمیق باشه، پشتش تفکر باشه، سواد باشه. به این چیزا اصلا تو این محیط که من بودم فکر نمی‌شد و خود منم چندین کار اینطوری انجام دادم و اون موقع فکر می‌کردم خب الان من باید روبوش باشم، الان باید کار کنم و الان باید پول اینا رو بگیرم بذارم جیبم که بعداً گزیده کاری کنم. یعنی تو هم اینطوری شد که در واقع فکر کردی که بازی کنی، در واقع هر نقشه بدم بازی کنی بل. که پولش مهم بود برات دیگه. تو هم برای تو هم بل. این حالت پیش اومد مثل بقیه که براشون پیش اومد؟ یه تایمی واقعاً از یه خودم، چون من عمیقاً موجود یه خورده ترسوی هستم، یه کمی ناامنی کلن تو وجودم هست و ترس از آینده، از آینده من نشینم تو خونه، نمیدونم منو نکنه نبینن، این حالت رو داشتم و اون اعتماد به نفس درست توی وجود من نبود و همیشه از بیپولی، از بیکاری خیلی میترسیدم، چون خیلی کشیده بودمش و دوست نداشتم اصلا به اون دوران برگردم. چقدر شرایط کاری به تدریج که آمدیم جلو در بد شدن کمدی ها یا در واقع سطحی شدن کمدی ها مؤثر بود؟ شرایط کاری منظورم از ممیزه تلویزیون بگیر یا فضای کاری تولید و تولید کننده. من یادم مثلا یه فیلمی رو ما بازی کردیم به نام ده رقمی که توی سینما تازه شروع کمدی بود، من آقای جواد رضویان. خیلی این فیلم فروش کرد و خیلی تو تلویزیون پخش شد. یادمه که دیگه فقط برای چنین فیلمایی می اومدن سراغ ما، انگار که مردممونم سلیقه‌شون در همون اندازه شده بود، نمیدونم. البته الان میبینم که فیلمای خوب و خوب استقبال میکنن، ولی یه زمانی من میدم یه فیلمایی داره میفروشه، خب داره میفروشه، پس لابد سطح سلیقه جامعه همین اندازه است، یا مطالعه و آگاهی نیست یا همینو میطلبن. یعنی فکر کنی سطح سلیقه جامعه اینطوری نیست، ما سلیقه سازی میکردیم، ما یعنی منظورم ما سازندگان میگردم، هم ماها مقصر بودیم و همین که من احساس میکنم اگر فروش این فیلم ها خوب نمیبود شاید زودتر به این نتیجه میرسیدن که دوباره اینجور فیلم ها رو تکرار نکنن. یعنی نکنم. عدم فروش این فیلم ها باعث شکست این کمدی ها شد دیگه. بله. مردم استقبال نکردن. استقبال نکردن. خودت متوجه عدم استقبال مردم شدی؟ 100%. من از روی انتقادایی که بهم میشد و کی انتقاد میگه؟ مردم مثلا تو کوچه، تو خیابون یا همین فضای مجازی، مثلا میگفتن که شما حیفین، مثلا ما شما رو دوست داریم، کاش فیلمای سطح بالاتری بازی کنین. نمیگفتن و... منظورشون از سطح بالاتر چیه؟ اینی که جدی تر، اون مردمی که یعنی یه خود فیلمای جدی تر، یعنی بله. همون کمدی های جدی تر یا اصلا فیلم جدی؟ به نظرم مردم میگن ما کمدی دوست داریم، ولی وقتی باهاشون صحبت میکنیم میگیم کدوم فیلمو دوست داشتی، فیلمای جدی تر رو مثال میزنن. یعنی منظورم اینه که مردم کمدی رو میخندن میرن، اما فیلم مهم براشون بله، جدی. فیلم مهم براشون جدی و تاثیر عمیق تری تو ذهنشون میذاره. و برای اینکه تو بازیگر مهمی باشی باید میگفتن برو فیلم جدی بازی کن، برو فیلم جدی بازی کن. یا اصلا خودم، یعنی باور کن آقای جری، خودم میرم پشت صحنه ها رو میدیدم، از اون آشفتگی و بی‌نظمی و اینکه همه چیز بر اساس خیلی دم دستی، مثلا فیلم میسازن توی 7 روز، توی 8 روز. منظور و... تلفیلم هایی بود که برای مغازه ها و بقالی ها ساخته میشه. بله ساخته میشه. و اصلا شونه تخمرگی های دوره، شونه تخمرگی ناجور. و من تو هم شدی بازیگر شونه تخمرگی؟ متاسفانه. چرا؟ ولی میگم آدم وقتی یهو توی دوران مثلا معروف میشی خیلی عقل میخواد که مواظب خودت باشی. و میگم من نه راهنمایی درستی داشتم و همین که یه خورده ترسو بودم، میگفتم خب الان منو واسه اینا میخوان، واسه فیلمای بهتر شاید نخوان. این ترس باعث میشد بازی کنم و میرفتم. به شدتم احساس بدی داشتم، چون من یه خورده اهل کتابم، یه ذره فضای فکریم، فضایی نمیگم حالا روشن فکرانه، ولی متفاوت، خیلی متفاوت بود.
یعنی ذهن خودم در تضاد کامل با اون چیزی که داشتم بازی میکردم و میگفتم که به قول معروف آش نخوره دهن سوخته، یعنی من این نیستم، یعنی آدم درجه یکی هستم که انگار مجبورم مثل آدم درجه دو بازی کنم و رفتار کنم. و البته این از اعتماد به نفس نیست و این چیزی که من راجع به خودم فهمیدم و یه خود دیر فهمیدم و احساس بدی داشتم. ولی از یه جهت هم یادم آقای کاهانی یه حرف خوبی به من زد، گفت ما تو رو از همونجا میشناسیم، یعنی اگر اینا رو بازی نکرده بودی شاید نه ما نمیشناختیمت. من مخالفتی با ساخت کمدی‌های کمدی ندارم. من معتقدم که کمدی‌ها هم به هر حال توش بد و خوب وجود داره. بحث من اینه که ما از یک دوران رشد کمدی در تلویزیون شروع کردیم، در واقع از دل این رشد کمدی خیلی کمدی هم بیرون اومدن، اما مثلا عطاران اومد بیرون، بله. خود مهران مدیر اومد بیرون، بله. اومد بیرون، خیلی از خانم های کمدی اومدن بیرون که الان هیچ کدومشون نیستن، یعنی در واقع و نقش های دیگه دارن بازی میکنن، اما این کمدی ها کم کم چیز شدن، از بین رفتن، اون جذابیت خودشون از دست دادن. من فکر میکنم شاید ممیزی، شاید شرایط، شاید سانسور، شاید نبود آزادی، شاید این چیزها موثر بوده. 100% نبود آزادی که اصلا خود شما بهتر میدونید. ما چون کمدی به آزادی هایی احتیاج داره، به آزادی خیلی سخت کار توی مملکت ما کمدی مخصوصا برای خانوما. شوخی جغرافیایی نمیتونیم، شوخی قومی نداریم، اصلا اسم شهر رو ما نمیتونیم ببریم. چرا مخصوص خانوما؟ یعنی چرا خانوما؟ خانوما باز کنینو خانوما یعنی خانوما. من براتون بگم که یک یادم تو تلویزیون یک برنامه بود به نام شبکه 3.5 که آقای داریوش کاردان کارگردانی میکردن، خیلی آدم باسوادی، منم خیلی دوستشون دارم. یه اخباری بود که ما اینو به شکل یعنی موضوعات خیلی جدی و خیلی عمیق رو با کمدی این اخبار رو میگفتیم. من یادم یه بار پشت یه میز نشسته بودم، از این مقنعه حجابم سرم بود، حجاب کامل، دستم هم تا اینجا پشت یه میز. زمانی که پخش میخواست بشه تدوینگرم میگفت 17 تا اسلاید پخش به این خورده. 17 تا. چرا؟ توی 10 دقیقه 17 تا. من میگفتم من ببخشید اگه روی میز حرکات موزون عربی هم کرده باشم فکر نمی کنم 17 مورد اسلاید پخش باشه. چه کار من کردم که 17 تا اسلاید پخش؟ بعد که مثلا بهم تذکر دادن مثلا ابروت اینجا رفت بالا، لحنت اینجا مثلا یه خورده بده، نمیدونم اشبگرانه شده، مثلا این شت اینجا زده، نمیدونم با این قورباغه شوخی نکن، اینو اصلا یه چیزای خنده داری، یه جایی مثلا این باید کلا تکرار شه، اینجای شما معلوم شده، اینجا رو سنجاق زده بودن کامل، یه ذره از اینجای ما معلوم شده بود، مثلا باید تکرار میکردم یا میگفتن این اصلاح پخشه باید دوباره بگیری. خب این میدونی کمدی هم در لحظه است، یه لحظه شما میتونی یه بازی رو ارائه بدی شاید خوب بشه شاید نه، و وقتی دوباره مجبور به تکرارش میشی اصلا ممکنه بیات بشه. و چقدر من یادم سکانس هایی رو بازی کردیم صرفا به خاطر اینکه یه ذره مثلا دستمون رفته، بعد کلا حتی من یه دفعه یادم میگفتن این زانو شما دیده شده، گفتم یعنی زانو که شلوار بر پاتون بوده، شلوار بله، بله این زانو دیده، یا مثلا گوش شما این برآمدگیش حس شده. خب بابا من گوش دارم دیگه، من میشنوم. بالاخره انسان یه بدنش یه چیزایی داره. برنامه‌ای که ضبط می‌کردیم بعدن اصلاح بوده دوباره می‌رفتی نقش اون تیکر تکرار می‌کردیم بارها و بارها. بعد من یادمه که دیگه مثلا سر سریال براره من کامل فقط یه فون تمام صورتمون سفید سفید و انقدر به ما تذکر داده بودن که من واقعا اینجوری بودم دیگه آخرش، احساس می‌کردم هر کاری بکنم به خانوما تذکر دادن، به همه تذکر دادن، بیشتر به خانوما تذکر دادن چون سریال اشوه نیان و در واقع شکلی بازی کنن که مثلا نباشه و تقریبا ساده ترش کنن. من همیشه میگفتم بابا من خودم شخصا با اعتقادیم، بسیار اعتقاد دارم زندگی سالم، اصلا ما آدمای بی بندوباری نیستیم که اینقدر به ما تذکر داده میشه. بحثم در باره سینمای کمدی علی و بازیگرها و ستارهای تلویزیونی که توی سالهای اخیر توی یکی دو دهه اخیر از تلویزیون وارد سینما شده.
کنم خوب باشه که در حقیقت یه پیشینه از سینمای کمدی رو تو این دو سه دهه بررسی بکنیم تا بعد بیایم برسیم به این نقطه عطفی که بازیگرای تلویزیونی وارد سینما شدن و دوباره حالا مثلا فیلم کمدی رونق پیدا کرد. ما یه مدل از کمدی داشتیم که کمدی اجتماعی بود، یعنی اونجوری کمدی نبودش که کمدین بخواد به معنایی، ولی خب بازم یکی دو تا چهره مثل اکبر عبدی و علیرضا خمسه رو تو اون دوران داشتیم، کمدی های دهه 60 بود. آره کمدی اجتماعی بودن، کمدی موقعیت و همه اکثر هم سوژه های روز اجتماعی و مرتبط با طبقه متوسط معمولا. آپارتمان شماره 13 اتوبوس بودش، بله ماموریت آقای شادی بودش، خود فیلم ماموریت بودش و یه استثنایی وسط بودش که اجاره نشین هاست که عقیده من تو هم هست که جزء هنوزم جزء بهترین کمدی های ماست و اینها در واقع دورانی بودش که تلویزیون هم زیاد برنامه کمدی به اون معنا نداشت. اصلا یه دوره‌ای بود که عملاً خیلی خندیدن انگار مجاز نبود. آره یه برنامه گفته شده خیلی کلیشه‌ای بود فقط. دقیقاً یه چیز شنیداری بود و به شکل تصویری عملاً انگار محروم بودیم از اینکه بازیگر بودیم. تو اون دوره همون مضمونای صبح جمعه هم تو سینما ایران تکرار می‌شد. گرانی، کمبود مسکن و مشکلات نمیدونم مثلا آپارتمان نشینی و امثال هم اینا چیزایی بودش که این یه دوره‌ایه که کشیده میشه تا تقریبا اواخر دهه 70 اوایل دهه 70 داریم مثلا ماموریت آقای شادی و اینا مال همون اوایل دهه 70 بله. یه کمدی خیلی ناموفق هم خمسه و عبدی با هم بازی کردن مثلا پاک باخته بله که خودش بازسازی کمدی قدیمی ایتالیایی اینا بله. عموما بر اساس کمدی های نئورالیستی ایتالیایی مثلا تحت تاثیر فیلم فریب خورده رها شده بله. پیترو جرمی دیگه تقریبا میتونیم بگیم نقش کمدی نداشتیم، نقشی که معمولا کمدی احتیاج به کمدی هم داشته باشه، یعنی اون چیزی هم که بود فقط از محبوبیت این چهره استفاده میشد که هر دوشون اتفاقا تلویزیون میومدن و از برنامه کودک، یعنی خمسه با برنامه هوشیار و بیدار و اکبر عبدی با باز مدرسه بیشتر و همساله ها، یعنی هر دو و محله بروبیا البته که اونجا اتفاقا اولین جنگ هایی بودش که ما میدیدیم که آیتم کمدی داره و حمید جبلی و اکبر عبدی آتیلا پسیانی و اینها درش بازی میکنه که تو سنت قد آره بتون اون موقع تو بزرگتر زمانی یه سنت کمدی دیگه هم داشتیم که کمدی فانتزی بود که مثلا ابوالحسن داوودی سعی کرد پی بگیردش مثلا با من زمین رو دوست دارم یا سفر جادویی، سفر جادویی که معمولا هم یه جوری ربط پیدا میکرد به تمای کودکان و جوان، آره مثلا با یه رگاهایی از فانتزی علمی تخیلی به خصوص حالا توی من زمین رو دوست دارم بله که خیلی کار متفاوتی هم هست در نوع خودش، ولی دیگه ما نمونه مشابهی نداریم، فقط یکی دو تا تامینه میلانی داره مثل دیگه چه خبر و حالا تا یه حدی کاکادو. آره و دو تا شکل کمدی دیگه هم داشتیم ولی تو این سالا، یه دونه کمدی ممرزا هنرمندی بود بر اساس اون فیلمای نیکد گان بله. برادران زوکر، یه کمدی هجوآمیز خیلی خودآگاه با شوخی های پست خیلی موفق هم که مرد عوضی بود و مومیایی سه کمدی ما تاس کمدین استفاده کردن، یعنی پرویز پرستویی آورد که اون زمان هر فیلمی بازی میکرد میفروخت، ولی خب مثلا توی مومیایی سه واقعا بازی کمدی داریم از پرستویی می‌بینیم، حالا بنا به شکل اغراق شده کمدی فیلم پرستویی هم سعی می‌کنه بازی ولی هیچ چهره‌ای نداره که در واقع به عنوان کمدین از پیش بشناسی و اینجا بیاد خودش رو نشون بده تا زمانی که در واقع جنگ‌های تلویزیونی شروع میشه بلده. و ما شروع میشه برنامه‌های آیتمیکی که از اوایل دهه 70 به کارگردانی داریوش کاردان و با خیلی عظیمی از بازیگرانی که هنوزم هم همه‌شون به هر حال جایی از تلویزیون سینما ایران مشغول همون فعالیت‌ها که مهم‌تریناش هم همونایی بودن که تو دهه 80 مهمترین بله. کاری ساختن دیگه، یعنی مهران مدیری و رضا عطاران بله و توی در واقع هیته تلویزیونیش شاید مثلا حمید لولایی هم جز بازیگر خب حمید لولایی خیلی بازیگر آره. میتونیم بگیم جز بازیگر کمدی خوبیه که داریم، ولی مثلا این خودش مثال خوبیه، هیچ نقش کمدی تو سینما برای حمید لولایی آره. نوشته نشده آره. حالا غیر از چند میگیری گریه کنی که همون هم... شکل اغراق‌های تلویزیونی که از حمید لولایی سراغ داریم واقعا نقش کمدی نه هیچ نقش کمدی و اصلا زیاد هم تو سینما بازیش نگرفتن. خب ما این دوره در حقیقت دهه 70 و اواخر دهه 70 پشت سر میذاریم میرسیم به اوایل دهه 80 عملا با یه فترت و رکودی توی سینمای کمدی مواجهیم دیگه، این عملا اون محمدرضا هنرمند که دیگه کمدی نمیسازه، اون گروه ایرج طهماسب با فاطمه معتمدداری و حمید جبلی هم حالا بعد از دو سه تا تجربه موفقی که داشتن عملا از یه جای بعد دیگه کمدی نمیسازن که فکر کنم آخریش همون دختر شیرین فروش زیر درخت هلوه که اون سال مثلا 82 3 4 کمدی رمانتیک هایی که در واقع تون دو آره دیگه با زوج ایرج طهماسب با فاطمه معتمدداری اینا که دودی که محسن لطیفی ساخت یه فترتی داریم، یه رکودی داریم تا دوره‌ای که در حقیقت بازیگرای تلویزیونی، یعنی بازیگرای کمدی‌های تلویزیونی وارد سینما یه نکته‌ای داره، تا زمانی که مثلا ساعت خوش پخش می‌شد به صورت هفتگی سال 72 بله به صورت هفتگی و این حرفا در واقع یه مقدار باب جدیدی از کمدی اسلپستیک و کمدی هجوآمیز در واقع و کمدی که زیاد منظورش
طنز پردازی نیست، میخواد فقط بخندونه به هر قیمتی، حرف خب... خیلی عجیب غریبی میخواد اصلا چیزی پشتش، بعضی وقتا اصلا معلوم نیست جوک ماننده. آره توضیح هم بدیم که خود ساعت خوش هم خیلی تحت تاثیر اون کمدی مانتی پایتونی انگلیسیه. بله، که دقیقا. توی دهه 70 ساخته شده. همینطور و اصلا اون نگاه آیتمیک داره از کمدی که مثلا بنی هیل کار میکنه، بله بله. بعدا اونم کمدی انگلیسی هم کینسون کار میکنه و امسون کمدی کار میکنه. آره از اونجا داره میاد در واقع. و از اون دوره است که یواش یواش تلویزیون متوجه میشه خنده رو میتونه بذاره در رژیم سرگرمی مردم، یه جوری مشروعیت پیدا میکنه و ما سریال 90 شبی پیدا میکنیم که هر شب شما کار طنزآمیز بالاخره یکی از شبکه ها داره و تا سالیان سالی به عنوان یه سنت بود و خیلی از بازیگرا تو این دوره میان و تبدیل به ستاره میشن، ستاره تلویزیونی میشن. فکر میکنم یه جایی در حقیقت سینما فهمید که میتونه با هزینه خیلی پایینتر و با زحمت فکری، با عرق ریزی روحی خیلی کمتر و با ستاره هایی با دستمزد های پایین‌تر این در واقع وجه تلویزیونی رو جذب کنه به سمت خودش و شروع کنه به پرداخت به ساخت فیلم های. خب این دلیل داره دیگه. اینم بگیم که حالا بریم سراغ دقیقاً بخش بعدی و قسمت بعدی. اینم که همون نگاه بکنیم تو اوایل دهه 80 کمدی های موفق هم از تلویزیون میاد، یعنی چه پاورچین مهران مدیری، چه کمدی هایی که رضا عطاران ساخت، تو سینما خبری از کمدی موفق نیست. طبیعی بود که سینما رو بیاره به کمدی های تلویزیون. خب اونها خیلی ارتباط داره، یا جوونا تو فضای مجازی با تو ارتباط زیاد دارن. فضای مجازی تام خیلی کار میکنه ماشاءالله. تو فضای مجازی چهره مشهوری هستی، در واقع توی عالم هنر هم چهره مشهوری هستی. فضای جوونا چی میخوان؟ صداقت. از کی؟ از مسئولین، از تلویزیونشون، از سینما، از من هنرپیشه، از رفیقشون. فقط میخوان یه خود رو راست باشیم، به خدا چه زیاده. صداقت یعنی منظور چی؟ یعنی همه به هم راست بگیم، راست بگیم، یا آن چیزی که واقعی است نشون بدیم؟ آن چیزی که واقعی است نشون بدیم، یعنی اینقدر بازی نکنیم با کلماتمون. یا اتفاقای واقعی که میفته، مثلا ما چرا نباید بتونیم راجع به مثال، البته میگم من خود شخص خودم که اعتقادی ندارم، میگم زشته، ولی خیانت زن به شوهر هست، مثلا ایدز تو جامعه ما هست. حالا خیانت که به نظر من خب پدیده خوبی نیست، نه خوب نیست واقعا، ولی هست. اما چون هست، آره. میشه برای اینکه انتقاد کرد از این پدیده، یعنی در واقع چیز کرد، نشون داد به انتقاد کرد. نمیخوام قلب بکنم بگم همشون و در واقع خب به هر حال جوانهای معتقد و جوانهای در واقع آرمانگرا هم هنوز زیادن، اما بخش عظیمی از متولدین آخر دهه 60 و دهه 70 فاقد آرمانن، با نسل شما فرق دارن. چرا؟ با اینا ارتباط داشتی؟ دلیلشون چیه؟ تو که در واقع با این نسل میچرخی، جوانات پیرامونت جمع میشن، از این امضا میگیرن، باهات حرف میزنن، باهات درد دل میکنن. چرا؟ آقای جان نمیدونین چقدر باهوشن و چقدر سریعن و چقدر روشنن جوانای امروزی، که اصلاً هیچ رقمی، ببخشید من به اصطلاح خودم، تو کتشون نمیره که بهشون دروغ گفته بشه. ولی راجع به این که بله، من زمان خودمون، من چون فرد 54م، یادمه که از همون ابتدا برای زندگیم برنامه‌ریزی داشتم و اصلا به چیز که هدف داشتی؟ هدف، بله. نسل متولد دهه 50 دهه 40 اینا هدف داشتن. حتی دفتر خاطراتم هست. آره هدف داشتن. میارم یه دفعه براتون میخونم که ببینید من چه چیزایی تو زندگی و 15 سالگی به چه چیزایی فکر میکردم. الان آرمان بچه‌ها، آرمان جوانشو یه 206 داشته باشن و یه آپارتمان و یه زندگی خیلی معمولی که مالی حداقل بتونن پس خودشون بر بیارن. این قضیه مسائل اقتصادی خیلی ذهن بچه‌ها رو درگیر کرده و اینکه فرهنگ سازی اصلا نشده و چیزی هم که توی کشور دارن میبینن، خب میبینن وقتی همه چیز اینقدر بی نظمی، بی قانونی. البته من خودم معتقدم تنها چیزی که میتونیم تو ایران الان بهش افتخار بکنیم اون امنیتیه که خب داریم و من بله، شدیداً این امنیت رو دوست دارم و جزو کسایی هم که خیلی چیز دیگه میتونیم افتخار کنیم. خیلی وطن دوستم. ولی کم کم فساد اخلاق، فساد اقتصادی و طبیعتاً رو نسل جوان تأثیر میذاره. همه چیز باعث میشه، همه چیز دست به دست هم، یعنی من اصلا نمیتونم تو یکی دو تا جمله بگم. یک سوال تلخ، نمیخوام جامعه هنرمند رو متهم بکنم، اما اگر بخوایم سریعتر همیشه صحبت بکنیم، میزان مصرف الکل و اعتیاد در بخشی از جامعه هنرمندی زیاده. بله. نمیشه این کار بکنیم. نمیخوام در واقع علتش چیه؟
تو خیلی از اقشار هست، خیلی نه از همه اقشار هست، همه اقشار هست، ولی تو هنرمندان تو بعضی از تو طبقات نیمه مرفه زیاده و طبقات پایین هم هست. اما من به هر روی سخنم با هنرمندان سیگه. آره آره شاید البته من یه آدمی هم که هیچ چیزی رو بد نمیدونم، شاید یأسه، شاید هم شکسته واقعیت رو. ببینید وقتی بالاخره آدم یه چیزی مصرف میکنه، یه خورده این واقعیت فلو میشه، اینقدر فوکوس و شارپ تو ذهنت تو چشمت نمیاد. شاید دلیلش اینه که نمیخوان اینقدر واقعیت رو لخت ببینن جلو چششون، یه خورده میخوان آرامش داشته باشن. یعنی هنرمند طبع ظریف‌تری داره، طبع چیزتری داره، حساس‌تری داره و در واقع وقتی چیزهایی رو میبینه برای که فرار کنه از واقعیت پناه میاره، پناه میبره، یه ذره آرومتر میشه فضاش. بعدم ژنیه دیگه. من تو خب من که نظرم اینه هنرمند نباید اهل این چیزا باشه، حداقل اینکه رو کارش تاثیر میذاره و وقتی شما وجدانت و ذهنت همینجوری اوریانه خیلی راحت‌تر میتونی حتی بازیگری کنی، خیلی راحت‌تر. ولی ژنیه یه خورده این قضیه، بعضیا دارنش دیگه، چه اونم باشه. اینا اونمتی به نظر من باید سلامت زندگی کنیم. بله. می‌دونیم که بله. ما در جامعه هستیم که بسیار جامعه اخلاقیه. بله. این از قدیم هم بوده. بله. یعنی بله. مردم ایران همیشه معمولا با اخلاقیات معیارشون بوده که یک هنرمند رو بسنجن. در اصلا هنرمند انسان باید سالم باشه، هم روحش هم جسمش. من فکر می‌کنم هیچ اندازه سلامت به انسان مزه نمیده. به خود من شخصا اینجوریه، هم از نظر رابطه بین سلامت و جامعه رو می‌بینی. اگه جامعه نابسامانده باشه، آیا اون سلامت امکان پذیره یا نابسامانی جامعه رو عدم سلامت هم تاثیر میده؟ خیلی تاثیر داره، 100%. همه چیز توی مملکت ما از ابتدایی ترین چیزایی که توی همه دنیا خیلی تثبیت شده است، خیلی راحت، همه چی ممنوعه. خب به هر حال یه چیزهایی ما به هر حال در یک مرزبندیایی داریم که نمیتونیم مرزبندی‌ها رو بذاریم. بله، عرف جامعه است. بله، عرف تاثیر گذاشته، اعتقادات مذهبی ما هم هست. ولی خب در واقع ما میتونیم یک محدودیتایی رو برداریم که در واقع نوجوان‌ها بتونن در واقع تخلیه بشن. آقای جیرانی، من این تخلیه به معنای این که برخصن با هم نیست، با یه فضا ایجاد کنیم که تخلیه فضاهای دیگه یه خورده این احساس آزادی و آرامش رو داشته باشن و متعادل‌تر، نه اینقدر سختگیری، نه مثل اون وقت. من عید رفته بودم آلمان و واقعا پیش خودم میگفتم چقدر بده که اکثر اینها شاید خدا رو خیلی‌هاشون ممکن قبول نداشته باشن. این کشور با این امکانات، خدا خیلی حضورش در این کشور پررنگه. کاش اینو بفهمن حتی جامعه اروپایی که خدا هست، حضور داره و توی جامعه ما هممون به این معتقدیم، هممون هم یه نصف نیمه بالاخره اعتقادو داریم و بعضی از خانواده رو من میبینم خیلی هم سالمن، علارغم اینکه حالا خیلی مذهبی هم نیستن ولی خیلی خوب زندگی میکنن. من فقط میگم یکم متعادل تر باشه که جوونا راحت تر باشن. الان چند نفر از بچه ها رفتن شبکه جم، خب این ناراحت کننده است. من بهشون حق دادم، گفتم این چرا حق دادی؟ ببینید اینا خیلی کمکار شده بودن و حالا دلیلش هم خیلی نامعلومه، من اصلا نمیدونم علت کمکاری آدم ها چیه، ولی این آدم یه فشاری بهش اومده دیگه. با توجه به اینکه دوستای منه و من نزدیک میشناختمشون، میدم اینقدر این آدم عاطفی هست که اصلا تحمل اون ور رو نداره و براش به منزله مرگه که دور از جامعه هنری خودش باشه. ولی ببین چه فشاری بهش اومده که پاشده رفته. الان من رفته بودم چند روز پیش هایپرمارکت خرید کنم، دیدم یکی از بهترین فیلم بردارای ایران اونجا قرفه عطر زده و داره عطر میفروشه. یکی از طراحای گریممون رو دیدمش داره یه بار مسافرکشی میکنه و بچه‌ها مخصوصا دخترها که ما بیشتر با هم در ارتباطیم از فرط بیکاری و اینا افسرده شدن یا ازدواجای ناجور میکنن صرفا برای اینکه یه کسی باشه درآمدش باعث بشه اینا رو مثلا تامین بکنه، یا مثلا توی خطای دیگه ای ممکنه بیفتن. خب اگر آدم کار داشته باشه، اگه یه تضمینی باشه، این اتفاقا نمیفته. ببین مثالش تو بازیگری باز حرفه بیرحمیه. خیلی یک روز بهروش بختیاری رو دوست دارن و یک روز دوستش ندارن. از اون بالا میزنن زمین. یه سری از بازیگرایی که در واقع به حال من به نظر من احساس این کردن که کم کار شدن، این احساس از این به وجود اومده بوده که در حقشون داره ظلم میشه. ولی اینطوری نیست، بازیگری فرفی بیرحمیه. یعنی انتخاب میشی انتخاب نمیشی. من یادم یک بازیگری بود به نام اسخر سمسارزاده و در واقع در سریالی در زمانی که ما جوان بودیم بازی میکرد و به نام خانه به دوش و اسمشون هم خانه به دوش بود، اسم سریال خانه به دوش بود
و این سریال در روزایی که پخش میشد در دوشنبه ها که اگه اشتباه نکنم تهران خلوت میشد در سالهای دهه 50. تمام رو جلد نشریات در عرض یک سال عکس اصغر سمسازاده چاپ شد. سریالی که تمام شد ایشون رفت یه تو تئاتر و تبلیغ هم شد که ایشون در تماشاخانه دهقان کار میکنه و همه هم برای دیدن نمایشش رفتن تماشاخانه دهقان. بعد از اون نمایش کم کم تبدیل شد به یک بازیگر نقش دو، بعد سه و بعد تقریبا یک بازیگری که دیگه مهم نبود باشد یا نباشد. این بازیگری حرفه‌ای بی‌رحمیه. در حالی که اگه اون یک سال اگه شما ببینید روی جلد تمام مجلات اون دوره اصغر سمسازاده بود، کما که در پس از انقلاب هم میشه این در واقع این مثال‌ها رو برای خیلی بازیگر از دیگه دوره‌ها تموم میشه دیگه. مهمترین قضیه اینه که اون چیزی که نداریم چیه؟ بیمه بیکاری، بیمه اون چیزایی که تأمین اجتماعی که بتونیم بازیگر رو در بعد از اینکه بیکار شد حواش داشته باشیم که از نظر اقتصادی دچار یأس و ناامیدی نشه. حداقل از نظر اقتصادی. داریم میرسیم به یه دوره خاصی که شاید یه مقداری منتقده سینما هنوز هم نسبت بهش با حب و بغض آره خیلی ازش ناراحت هم و خب خیلی برهه عجیبی هم بود تو سینما دیگه. ببین توی تلویزیون کار به جایی رسیدش که اساسا فقط به زور یه سری چهره‌ای که مدام پشت هم تکرار میشدن تو برنامه های تو سریال های مختلف حتی بدون متن بدون پلات اولیه میرفتن و بالاخره 90 شب و یعنی همه این دغدغه رو داشتن. کار کم هزینه ای آپارتمانی راحتی بود و خب سینما هم در واقع اومد و گفتش که چرا من از این موقعیت استفاده نکنم و این چهره ها رو تقریبا سعی کرد که جذب خودش بکنه. یعنی چه اون تیپ کمدی مهران مدیری که اواخر دیگه یواش یواش با همکاری برادران قاسم خانی و خشایار الوند همسالون متن محور جدی شد بود. از پاورچین به بعد بله پاورچین شده بود و بعد مهران غفوریان که یه جوری سوپ اپرا اجرا می‌کرد نماینده اون تیپ کمدی بود که خب کمدی موفق از ایراسان شهر بله. ایراسان شهر یک که متنش رضا عطاران می‌نوشت بله عطاران می‌نوشت و سعید آقاخانی و عطاران بعداً خودشون شروع کردن یه سری کمدی‌های موقعیت نئورئالیستی ساختن با همکاری سیروس گرجستانی و اگه موافق باشی بهترین این مدل بزنگاهه مثلا در قسمت اول بزنگاه قبل از اینکه بزنگاه حوض پختگی عطاران بودش و آقاخانی خیلی دیرتر بهترین کارش رو ساخت. آره آقاخانی خب بعد از این دوره عطاران اومد بعد. این کار این شکلی رو ساخت و خب همه اینا جذب سینما شدن دیگه. جذب سینما شدن. این نکته‌ای که وجود داره به این دوره توی کمدی تلویزیونی متن دیگه، یعنی نشون میده که همین جوری به صرف اینکه یه سری بازیگر داشته باشیم و کمدین داشته باشیم حالا به قول عوام دلغک داشته باشیم کافی نیست برای اینکه بتونیم یه فیلم خوب یا حالا یه سریال خوب بسازیم. البته خود متن هم فرموله میشه دیگه، یعنی مثلا توی کارهای مهران مدیری یه آدمی که سینما کنسری باشه یه مقدار بیشتر از اطرافیانش میمونه و گیره یه سری آدم نادان میفته و مدام شوخی‌ها اینجوری تکرار میشه، چیزی که همین اواخر تو کارهای صحت هم تکرار شد. علی توی کمدی‌های مدیری افتاد، یعنی از همون دوره پاورچین به بعد توجه به کمدین‌های زن بود. یعنی مثلا سحر زکریا رو داشتیم که وارد شد یا بهنوش بختیاری رو داشتیم که خب نقش آفرینی متفاوت از بهنوش بختیاری پارسال توی فیلم‌های سینمایی ایران دیدیم. نشون میدن که اینا بازیگرای خوبی ان به شرط اینکه فضای اگه براشون وجود داشته باشه. دهقان بله شقایق دهقان که تو اون ساختمان پزشکان خیلی گرفت و بالاخره یه نقش کمدی بهش سپرده شد. ولی خب معمولا نقشایی که در واقع طنز داشته باشه خودش به خانم‌ها واقعا ببین حالا راجع به اون دوره‌ای که تو گفتی خب ما نمی‌خوام الان حرف چه می‌دونم غیر مربوط با سینما بزنیم، ولی قطعا دلایل مختلف اجتماعی داره که چرا اون دوره از در حقیقت نیمه دهه 80 دهه 80 شمسی 10 سال پیش این فیلم ها اقبال بهشون شد یا اساسا خود معاونت دقیقا سینمایی این فضا رو به وجود آورد که مثلا یه سبکی عمومی یه سبکی اپیدمیک که تو تلویزیون توی سینما توی فرهنگ در واقع قرار بود تکثیر بشه دقیقا. حالا به هر دلیلی یه جور سطحی نگری یک نوع خوشباشی علکی آره دقیقاً. ببین ما مشکلی با کمدی سبک نداریم، یعنی کمدی سبک هم تعریف خودشو داره، ولی اینکه صرف اینکه شما هر کاری انجام بدی فکر بکنین یه کمدیه اون موقع یادته دیگه این لفظ فیلمای شونه تخم مرغی مود شد و همه دیگه فکر میکردن که تموم شده. چقدر جالب که تمام بیشتر کارگردانه که
هیچ جایی در بازی سینمای ایران نداشتن و حتی در تلویزیون هم کاری بهشون سپرده نمیشد، همه روی آوردن به این سنت، یعنی شروع کردن کمدی سازی، کارگردانی که کاملا سوخته بودن یه جوری تو این دوران خودشون رو با استفاده از همون چهره‌های تلویزیونی در واقع احیا کردن. و اون موقع دیگه مثلا جواد رضویان، حالا مهران غفوری هم نقشه یک باز کمتر داشت، جواد رضویان، شفیع جم، فتلی اویسی، یوسف تیموری، علی صادقی، فتلی اویسی، سیروس گرجستانی، حتی به خاطر چند تا کاری که با عطاران و آقاخانی کرده بود، اینا همه در قامت یک سوپر استار در واقع عکسشون رو سردر سینما ها. یه جورایی فیلم نمونه ای این دوران که خیلی خوبه میتونه حرفمون رو توضیح بده یا تایید بکنه، چهارچنگولیه دیگه. بله. سعید سهیلی با یک پیشینه فکری و با یک شکلی از فیلم سازی که خب دیدیم میاد همچین کمدی چون هیچ چیز دیگه عجیب غریب به معنای مزخرف و مبتذلی میسازه و نقش دو تا دوقلو ان که شفیع جم و رضویان چسبیدن به هم و هی پشت سر هم دارن لوس. حالا باز اون فیلم فکر نسبتا قابل تعاملی پشتش بودش، ولی اکثر فیلم ها هیچ اصلا جهانبینی دیگه از یه جای بعد نفروختن دیگه. یعنی من خاطرم از یکی، یعنی تو دوران افولش یکی از فیلم هایی که دارم اگه اشتباه نکنم دلشکسته یه همچین چیزی بود اگر اشتباه نکنم، که مجید صالحی نقش اولش رو بازی میکرد و تقریبا هیچ چیز نبود. دلداده که سحر زکریا هم بازیش بود و یک دوتا بازیگر معروف دیگه هم داشت، ولی کاملا هیچی نبود، یه کمدی رمانتیک بی‌معنای بی‌سرتا، ولی بازم مردم میرفتن میدیدن. چون تو علی کتابی میسین که آره من کتاب دوست دارم میخونم بعضی از بچگی از دوران نوجوانی میخوندی؟ نوجوانی که اصلا تمام با کتاب گذشت، ولی الان دیگه کمتر، الان بیشتر شبا برای اینکه مثلا خوابم ببره چون واقعا مشغلم بیشتر زیاده. کتابات جوانی خوندی؟ بله، من اون موقع نیچه خوندم، هگل خوندم، انجیل خوندم، تورات خوندم، فلسفه خوندم، یه تایمی بله واقعا تمام رمان خوندی؟ رمان خوندم بله. مثلا رمانی که خوندی رو ذهن تاثیر گذاشته چی بوده؟ صد سال تنهایی که من واقعا مثلا با اون چندین بار مثلا خوندش و اصلا ذهن منو تکون داد، دنیای صوفی. بعد کتابای کانون پرورش رو موقع خیلی میخوندم، مثلا پولینا بود، ماجراجوی جوان بود، کلاس پرنده بود، دیگه موقع با شازده کوچولو تازه آشنا شده بودم، خب اینا رو میخوندم و واقعا ذهنم رو تکون میداد. و الانم باورتون نمیشه هر آنچه آدم در بازیگری داره، چه سطحی ترین فیلمی که بازی میکنی، از اندوخته اون مطالعاتیه که آدم داره، چون اگه مطالعه نکنی تموم شدی رفتی. یکی از دلایلیام که من الان یه خورده دارم سر میکنم که کارامو کم کنم، میگم یه خورده رو خودم وقت بذارم و مطالعه بیشتر بکنم، چون فقط همین به داد آدم کسی که 100 سال تنهایی میخونه فضای ذهنیش به اون نقشه کمدیش میتوافقه. همینو میگم، یه دفعه من یه مصاحبه داشتم با همشهری جوان، ولی میگم آدم فخ فروشی هم نیستم، مثلا تو کتاب خوندن بعضیا هستن خیلی کتاب خونیشون رو به رخ میکشن، میگم من اینو خوندم برای این گوشه ذهنم، یه جایی تو زندگی مطمئنم به کار میاد. بعد میگفت خانم بختیاری من باور کن با خیلی صحبت کردم، اینقدر اندازه شما کتاب نخونن، این فیلم ها کجاست، این کتاب ها کجاست، یه کتاب ها خودم نوشتم. تو بازیات نمیبینیم، تو کارا نمیبینیم. بله همینطوره. البته دو دنیای متفاوته، دو دنیای متفاوته، دنیای شخصی آدم دنیای دیگری است، دنیای بازیگری دنیای دیگری است. اما اینکه بازیگر باسواد باشن خیلی مهمه، خیلی مهمه. هستن بازیگر واقعا باسواد؟ ببین من توشون که نیستم ببینم با سواد هستن یا نه. میزانی که هستی به نظرم بچه ها یه سریشون بله واقعا کتاب خونه، یه سریشون اصلا، یعنی صرفا همون ظاهر رو اینا رو، بعدم خب مسیرشون رو بعد به یه سمتی ببرن که کتاب بخونن. من الان رفتم سر یه تئاتری، رفتم روز اول دیدم ای وای مثلا من این داستان های چخوف رو نخوندم و بودم برم بخونم، رفتم تمام سری کتاب های چخوف رو گرفتم و نشستم الان دارم رفتی تئاتر دنیا تا عوض کنی، دنیا ما عوض کنم، مهارتام بیشتر بشه، مهارت بیشتر بشه و با یک فضای دیگر رو بشه، یه خود سوادم تقویت شه، یه سری آدم با سواد دور خودم ببینم، منم تشویق شم دیگه. الان که تو تئاتر هستی آدم با سواد دورت میبینی؟ بله حالا من بهتره به خدا، با اونا راحت تر میتونم صحبت بکنم، چون مثلا یه دفعه میرفتم سر یه صحبت کنم چون کتاب خوندی میتونی صحبت کنی، باهاشون صحبت کنی و داری همراهی میکنی که باز خودت برسونی بالا. آره باز یه چیزایی رو که نمیفهمم، البته میگم اذعان میکنم که من اینو نخوندم، اصلا نمیدونم شما راجع به چی داری صحبت میکنی، مثلا شاهلی رو نخونده بودم،
دویدم رفتم مثلا دارم شروع میکنم به خوندن. نه ندیده بودم. ولی فیلمم من خیلی میبینم، یعنی چون سرگرمی خاصی نداریم و مهمونی اینام نمیتونیم زیاد بریم، من شبا که میرم خونه با فیلم وقتمو پر میکنم. چخوف خوندی چی فهمیدی از چخوف؟ چخوف اصلا یه به نظرم پدیده تکرار نشدنیه و انگار همین روزاست، اینقدر این آدم جلوتر از زمان خودش بوده و اصلا مثل نقاش میمونه، داستاناشو نقاشی میکنه. چه نقشی تو نمایشنامه چخوف داری؟ من نمایشنامه مال چخوف نیست، تمام آثار شکسپیر و چخوف و اینا با هم دیگه یه جورایی میکس شده، کارم کار آقای حمید امجده. بله و واقعا این نمایشنامه به نام سه خواهر و دیگران و یعنی چند تا نمایش خود چند تا امجد نوشته، خودشون با هم دیگه. با کیا کار میکنی بازیگری مقابل؟ آقای افشین هاشمی که در واقع من خیلی بازیشون رو قبول دارم و دوست دارم، خانم بهناز جعفری، آقای سام غریبیان و آقای علیرضا ناصری و یه تعدادی از بازیگرهای تئاتر خیلی قوی و خوب که خب رفیق تو فضای روشنفکری نام میگم تفکری فضای روشنفکری فضای خوبیه؟ خیلی خوبه، خیلی. بعدم بچه ها خیلی بی عقدن، بی ادعان، بعدم من صداقت رو بیشتر میبینم. البته از ادا خیلی بدم میاد، یعنی توی فضای ادا هست؟ ادا الان نیست دیگه، شاید دو سه سال پیش بود ولی الان چون دست همه واسه هم رو شده من ادا بازی خیلی کم میبینم دیگه. اون کسی که دارد و اطلاعات دارد، معلومات دارد، معلومه اون که ندارد مشخص میشه. بله چون دیگه این همه چی آدم ها باهوش شدن، همه بالاخره میفهمن چی به چی، این اداها دیگه جواب نمیده. بین دنیای فضای روشنفکری که وارد شدی و دنیای فضای مجازی که پیرامونت هست چه تفاوتی میبینی؟ تفاوتی نیست، خود زندگیه. فقط اینکه بازم میگم یه سری از متاسفانه مردم، البته همشون نه، یه تعداد خیلی کمی، دوستداران خیلی بیشترن، ولی بعضیشون خب یارو مثلا بچه 11 سال تازه فوش یاد گرفته نمیدونه کجا بگه، میاد تو پیج ما میده فوششو میره، ولی من اصلا به هیچکی بی‌احترامی نمیکنم. سعی میکنم. تو فضای مجازی محبوبی چیه؟ محبوبم عده توازو والا فکر میکنم که یه ذره با مردم سعی میکنم رو راست باشم، این حرفایی که مردم رو راستی میخوان، صداقت میخوان از بازیگرشون. ببین مثلا من مثلا در موقع عمل کردم چیزی که همه راجبه صحبت میکنم، آقا میام میگم این کار کردم و اشتباه کردم، بچگی کردم، زمانی بود که بازیگر نبودم، اما یک بازیگر میدونم که نباید دست به صورتش بزنه، منم کردم، این اشتباه کردم. یا مثلا بازیگری که الان دست به صورتشون زدن دماغ کردم. و لب و اینا به نظر تو اشتباه. کار اشتباهیه؟ اشتباه 100%. حتی مثلا من یه سری از دوستام که یه خود کم کار شدن، من فکر میکنم علتش اینه که مردم به شدت پس میزنن این جراحی، یعنی صورت‌های دفرمه رو پس میزنن. بله دفرمه، صورتی که در جراحی دفرمه. بله و تغییر یافته این بیماری و مرض دیگه اومده دیگه و همم هست. من همه به خود منم میگم بابا برو مثلا دماغ تو دوباره، میگم نه من یه بار کردم اشتباه کردم. من الان خیلی نقشای زندگیمو به خاطر این بینیم از دست دادم و چرا نقشی که میتونستم خوب بازیش کنم و یه خورده میگم مثل بیماری شده، بچه‌ها دست به صورتشون بعضی وقتا میزه، حتی آقایون رو من دیدم، من بعد دیدم نظر مردم، یکی اینه، یکی همی که ما خیلی میخوایم هممون بگیم ما بالاتر از سطح جامعه هستیم. اون زمان مثلا ما که گرتا گاربو نیستیم که، حتی الان نیکول کیدمنش هم میبینیم مثلا میره توی برگر فروشی برگر خوب میخوره عکسشو میذاره با یه تیپ خیلی ساده. اون دوران دیگه یه خود تموم یعنی شده، یعنی دوران الیزابت تیلر و سوفیا لورن و جینا لوبرجیدا که همه به میناخیسن به زیباییشون در واقع مهم بود گذشته. بله. دوران سادگی هنر پیشا حتی در هالیوود هم هست. بله. حتی در بله. بالیوود هم هست، حتی تو سبک زندگیشون، تو نوع ارتباطشون با مردم. یعنی دیگه این کسی دنبال بازیگر زیبا نیست که زیبایی جلوی دوربین داشته بشه، بازیگر خوبه، جلوی بازیگر خوبی که بتونه حسش رو منتقل بکنه. اون لباسایی که تو فیلم‌های موزیکال دیگه عوض می‌شد دیگه عوض نمی‌شه. البته اونم زیبایی خودشو داشت و اون دوران دوران ما هم نبود، یه دوران قبل‌تر ما بود، در واقع دوران ما خورد به آخر دورانه، در واقع زیبایی فیلم های موزیکال، لباس های زیبا و در واقع خانم های آرایش کرده که در واقع می اومدن با لباس های زیبا خوردیم. ما هم به دورانی که بازیگرها عوض شدن، میل استریپ اومد و دیگران اومدن و شما هم خوردیم به دوران دیگه در واقع. بله. تو خارجی ها بازیگری که دوست داری؟ همون میل استریپی که شما نام بردین الان. تو در جدید ها چی؟ خیلی جدید ترا من البته خب
بازیگری سلیقه‌ای دیگه. توی کسایی که خود کمدین شیرینن، سارا جسیکا پارکر رو خیلی دوست دارم، جنیفر انیستون رو توی کمدین رو خیلی دوست دارم، جنیفر گارنر رو خوشم میاد از بازیش، کیت هاتسون خوشم میاد، جولیا رابرتس رو دوست دارم، بازیگرای اونجا رو خیلی خوشم میاد. کمدی خارجی خوب چی دیدی که دوست داری؟ جدیدن یه دو سال پیش، چند سال پیش، اسمش رو آها، پدر بزرگ بعد یا پدر بزرگ کثیف، همچین چیزی بود که رابرت دنیرو بازی میکرد با زک افرون. خیلی بانمک بود فیلم، خیلی خندیدیم، ولی خب من گفتم این فیلم اصلا مگه میشه تو ایران ساخته بشه؟ اصلا همه چیش برخلاف عرف ما بود، ولی بسیار خنده دار، بسیار، اول تا آخر خندیدیم فقط ما. کمدی رمانتیکای آمریکایی دوست داری؟ خیلی دوست دارم. که دلت میخواد تو ایران هم از این کمدی رمانتیکا ساخته بشه؟ بله، کمدی که یه مقدار فیلم 50 کیلو آلبالون میخواد کمدی رمانتیک باشه دیگه. قشنگه، من دوست داشتم. بله دوست داشتم. کار با مانی حقیقی خوب بود؟ عالی بود. آقای حقیقی راهنمایی چجوری راهنماییت میکرد؟ آقای حقیقی فقط زیاد کاری به کار بازیگر ندارم، ولی در مورد من خیلی هدفش یعنی چی زیاد کار میکنم؟ یعنی با بازیگر دیگه کار ندارم؟ چرا؟ کار دارم، اونطور اینکه بیاد خیلی مثلا بگه دستت اونجور، پات اونجور، چشت اونجور، خیلی کار ندارم، ولی من نوع کاری که با ایشون دیدم بازیگر رو راحت میذارن، ولی خیلی چشم دقیقی دارن. مثلا در مورد خود من میگفت مثلا اون حرکات دست و پا اینا رو اصلا نمیخوام، یعنی میخواد ساده باشه، ساده تر، ساده، رئال تر، عادی تر. سویلی بیرانی که باش کار میکردی چی جرانه ما بایدی؟ ما آقای جیرانی بی نظیره و فکر میکنم این پیشنهاد تازه به سینما ایران سویلی بیرانی و مطمئنم اتفاقای درخشانی براش میفته. او چی جرانه باید میکرد؟ منو ول نکرد. اصلا پدرم در 15 روز ما این همین نقشی که شما دیدین تقریبا 15 جلسه ما با هم تمرین کردیم و من با عشق رفتم، با اینکه اون موقعم سر تئاتر بودم، ایشون منو رفت فرستاد این سفره ها، مثلا جلسات مولودیا و سفره های ابوالفضلی که حالا خانوما بعضیش میندازن، رفتم از نزدیک دیدمشون. حالا شاید 4-5 تا سکانس، حالا همه بگن حالا دیگه این کارا رو نمیخواد، ولی من چون دعوت شده بودم و سهیل اولین کسی بود که به من اعتماد کرد که کار جدی بازی کنم، برای من خیلی ارزشمند بود. برای احترام به سهیل بیرقی هم که شده همه این کارا رو کردم. اتود یه عالمه از من فیلم گرفت و میومد به خودم نشون میداد، میگفت چیه که تو رو الان شبیه مثلا فلان سریالت کرده؟ میگفتم آره این تیک منه که عادت دارم هی لبم رو اینجوری میکنم، گفتم این تیک منه. و سهیل بیرقی همه اینا رو از من گرفت، حتی پلک زدنهای متعددم و حتی صدام که یه خورده آهنگینه، همه اینا رو از من گرفت. یعنی من حتی می اومدم دفتر با همون لباسای می اومدم که اون خانم ملیحه مثلا می پوشید. اینا خب تاثیر گذاشت، چون من خیلی تو ذهن مردم این شکلی جا افتادم، خیلی دیده شدم و برای اینکه یه شکل دیگه باشم مستلزم اینه که خیلی تلاش کنم و سعی کنم این کار بکنم. تو 4-5 تا سکانس گفتم و خب وقتی که کاندید سیمرغ شدم خوشحال شدی؟ خیلی گریه کردم کلی و گفتم که پس تلاش آدم و مردم متوجه میشن، حتی اگر یه پلک ساده باشه. الان بعد از این تلاشی که کردی در من میخوای باز مسیر تو بندازی تو مسیری که همین نقشه جدی رو بازی کنی یا همراهش میخوای نقشه کمدی هم بازی کنی؟ نقشه خوب میخوام بازی کنم، حالا فقط صرفا کمدی هم ممکنه. نقشه خوب یعنی اگه نقش، یعنی میخوای انتخاب کنی؟ انتخاب کنم، خدا رو شکر. این هدف میانسالیه دیگه، هدف میانسالیه. اصلا هدف من، خیلی هم خوشحالم، ولی من خدا رو شکر یه حالتی در وجودم هست که هر آنچه که در زندگیم اتفاق میفته بهش قناعت دارم و راضیم. یعنی خودم رو آماده کردم برای هر چیزی، اگر حتی فید بشم، اگر حتی نباشم، براش یه برنامه دیگه دارم. یعنی منو نمیذارم خیلی اذیت بکنه، خیلی انرژیم قویه، یا شاید بگم ایمانم به خدا یه خورده قویه و به شدت معتقدم که علاوه بر تلاش بازیگر رو باید توکلم بکنن به خدا و سالم زندگی کنن. سالم منشی صحنه مهمان مامان بودی دیگه؟ بله بله. از مهرجویی چه آموختی؟ آقای مهرجویی خیلی قصه پرداز خوبی هم و فیلماشون خیلی چفت و بست داره. من چی یاد گرفتی سر صحنه؟ سر صحنه به جزئیات دقت کردن و اینکه یک فیلم رو جزئیاتش میسازه،
حالا قصه ممکنه خیلی بازی گرفتن و بازی گرفتن به رئال ترین و طبیعی ترین شکل ممکن، یعنی تمام آواهای صداها رو از هنرپیشه ها می گرفتن و زمانی که فیلم رو مثلا اینجوری نبود که خیلی کات بکنن، حداقل تو اون فیلم اینجوری بود، یه صحنه می گرفتن با یه لنز دوباره تکرار میکنن با یه لنز دیگه، خیلی قطع نمیدادن و یا اینکه بازیگری که روبروی طرف نشسته اجازه میداد صداش بیاد تو صدای اون یکی بازیگر، یعنی همه نمیشه. چی خیلی طبیعی و عادی. این دقت برات خیلی خوب بود. خیلی من بعدن تو کارهای دیگه ندیدی این دقت رو دیگه. چرا؟ با آقای کیانوش عیاری هم که کار کردم سریال. نه تو کاری که بازی کردی این دقت رو ندیدی. تو کار سهیل بیرقی واقعا دیدم. دقت دیدم، انضباط دیدم و اینکه چقدر این پسر متمرکزه. تو کاری مهران مدیری چی دیدی؟ توی طنز واقعا آقای مدیری، البته سبکشون فرق داره، مثلا آقای مدیری خیلی رها میکنن بازیگرو، شاید یعنی چی رها میکنن بازیگرو؟ یعنی میگن بازی کن؟ بیشترین تمرکز آقای مدیری رو اینه که صحنه ها با انرژی، ریتمیک و شیرین در بیاد، یعنی میگه اصلا خود بازیگر واگذار میکنه خیلی از بازیگر، این انرژی و شیرین بودن به خود بازیگر بازیگر. بله آقای مدیری خیلی باهوشن، اولین کاری که میکنن شما هر کاری میکنی میخندن، هر چقدرم بیمزه باشه میخندن، بعد شما دیگه آزاد میشی، میخندن که تو احساس چیز بکنی، اعتماد به نفس، اعتماد به که هر آنچه داری بریزی بیرون. من مثلا تو سریال جایزه بزرگ اینقدر خجالت میکشیدم قمی صحبت کنم، مخصوصا که مادرت هم قم اهل قمه، مامان قمی هستم، بله سادات هم هستن و خیلی به هر حال دوستشون دارم، خانواده‌ش هم همه هم مذهبی معجبه. من قم زندگی نکردم ولی قم زیاد میرم میام. بله خیلی خجالت میگشتم ولی وقتی دیدم آقای مدیر داره میخنده گفتم آخیش پس ایشون خوشش اومده، بعد حتی اگه خوشش هم نیاد باز میخنده، بعد خلاص خوش خیلی باشه میخنده که تو اعتماد به نفس بده کنی که بعدن خوبشو بازی کنی، خوبشو بازی کنی و خودت خوبشو پیدا میکنی. خودم خوبشو پیدا میکنم، بعد یه جاهایی که مثلا زیاد میشه، یکی از تکه کلام آقای مدیری که زیاده مثلا حالاش میگه، بعد میگه بهنش مثلا این زیاده، بعد خود تلطیفش میکنی، ولی زیاده یعنی داری اقراق میکنی، اقراق داری میکنی، ولی مثلا هر آنچه که مثلا حتی اگه نقشت کارتونی هم باشه، کاریکاتوری هم باشه، اونم تلطیف میکنه، یعنی نمیذاره به اقراق و مثلا مصنوعی بودن برسه. حتی الان چی راهنمایی میگه دیگه؟ اصلا میگفت بازی نکن، هر کار دوست داری هم خود خودت باش، فقط خودت باش، یعنی اصلا اجازه نمیداد که صورتت بازی کنه. نه. یعنی میگفت طبیعی هم بشین، طبیعی خودت باش، بله، یعنی سعی نکن بازی کنی که بازی جلوه کنه. بله بله من برای همینه که بازی های عطاران خیلی طبیعی در خیلی دیدی. طبیعی من مثلا دو نوع کمدیه، مهران مدیری یه نوع کمدی، عطاران یه نوع کمدیه، فرق میکنه اصلا، دوتا قطب متفاوته، وقتی هم باشون کار میکنی هر دو در نوع خودشون عالی هن، ولی ایشون رئال و ایشون بیشتر کاریکاتوری. عطاران به جات بازی میکرد؟ نه اصلا من ندیدم به جان بازی کنه، فقط میگفت خودت باش، هر وقتم صدا میبرم برمیشو یا چشم مثلا بازی میگفت حالت چشتو چرا عوض میکنی، چرا نمیدونم الان صدا تو داری اینجوری میکنی، چرا مثلا الان اینقدر میمیک علکی داری با آدم هایی که جدید آورده بود همه همینطوری کار میکرد، سعی میکرد از خودشون استفاده کنه، از خودشون استفاده میکنه اصلا، و این یکی از امتیازات حتی هم بود که از خودش صحنه ها خیلی طبیعی و رئال در میاد و بازیگرم راحته، من که اینقدر وقتی خودمم راحتم، ولی خب یه اشکالی هم هست که شاید آدم خیلی نقشه متفاوتی رو که میخواد نتونه بازی بکنه، چون انقدر ایشون به سمت رئالیته میرن، ممکنه بازیگری که خیلی باید قوی باشه تا بتونه نقش متفاوت در اینا خیلی طبیعی بازی کنه، سخته دیگه، چون نقش متفاوت اصولا نیاز به تیپ سازی داره. تو اونجایی که من خوندم تو ازدواج کردی؟ بله. هنوز که طلاق نگرفتی؟ نه خدا نکنه من بمیرم از شوهرم طلاق نمیگیرم آقای جی. قصه طلاق ندی. چون ظاهرا طلاق زیاد شده، تو که طلاق نمیگیری؟ نه اصلا طلاق من بهش روز اولم گفتم با لباس سفید میام، مثل مامانم که توی مخزن خیلی همیشه مطرحه توی قدیمی، و من بچه دایی نداری؟ ندارم، ولی دوست دارم که بچه به سرپرستی قبول کنم. بسیار کار خوبی. بله بزنی. یعنی کاراش هم کردم تو بیزنسی نزدیکه که بچه‌مون بیاد خونم، ولی من به شدت از همین جا، چون برنامه شما خیلی بیننده داره، میخوام به جوونا بگم هیچی بهتر از زندگی سالم و اینکه یه عشق داشته باشی، امنیت داشته باشی. خیلی هم اذیت هم میکنه. عاشق شوهرتی؟ عاشقشم. کتک تم میزنی؟ یه بار کتک کاری هم کردیم بعد کتک کاری کردیم یه بار، ولی عاشقشم، اصلا حاضر نیستم از دستش بدم به هیچ عنوان، اونم همینجور، یعنی
ما همه چی هم دیگر پذیرفتیم، زندگیمون هم اصلا کلیشه‌ای نیست. یه سری ایرادا و اخلاقا تو من هست که تو کار خونه میکنی؟ ظرف میشوری؟ بله. غذا درست میکنی؟ بله. شوهر ظرف میشوره؟ شوهرم ظرف میشوره. غذا درست میکنی؟ غذا بلد نیست ولی سعیشو میکنه، خیلی تنبله. جارو میکنه؟ جارو خیلی میکنه، همیشه به من میگه لباسه تو... خودش میشوره یا تو میشوری براش؟ من میشورم براش. تو هم براش میکنم، کار خونم میکنم. از اون دخترهایم که به شدت به کار خونه مت اصلا حال آدمو خوب میکنه. زن با کار خونه تعریف میشه، میای خونه یه بوی قرمه سبزی لوبیا پلو چیزی درست کنی، یعنی زندگی برای تو خونه برای جذابه. من عاشق اصلا خود زندگیم، اصلا دلم میخواد تو خونم جریان داشته باشه، تو وجودم باشه، تو کارم باشه، همه چیز زندگی رو دوست دارم و دلم نمیخواد زود بمیرم. من نمیشه که 120 سال من چند تا اسم میگم، فقط در یه جمله میخوام نظرتون راجع به این بازیگرا بگید. همه بازیگرا خانمن، میخوام حسادت نکنی. لای قربونشون برم. لیلا حاتمی یک خانم، یک زن به تمام معنا و یک آدم بسیار بسیار ساده. هدیه تهرانی، تا حالا افتخار نداشتم ایشونو از نزدیک ببینم ولی به کاریزماش افتخار میکنم. نیکی کریمی، تلاشش مثال زدنیه و به شدت بازیگر قوی شده و من عاشق سنگینی و وقار و متانت خانم نیکی کریمی هم. و یه چیزی هم بگم، من به عشق نیکی کریمی وارد سینما شدم، اینقدر دوستشون دارم. مهناز افشار، مهناز افشار یک به شدت دلربا، به شدت خانوم و مهربون. مهناز یه قلب طلایی داره که من فکر میکنم مهناز و اگر چیزی به جایی رسونده، اول حالا استعدادش و جذابیت ظاهریش که بماند، بسیار زن جذابیه، قلبش خیلی طلاییه و مهناز بسیار معتقده، دختر مؤمنیه، قشنگ مؤمنه. یعنی ما سر کار تئاتر که بودیم، مهناز برای من قرآن هدیه می آورد، برای واقعا دختر با اعتقادیه. افسانه بایگان، اسطوره‌ن، ایشون خانومن، یک خانوم سالارن ایشون. پروانه معصومی، من خانم پروانه معصومی فقط در حد سلام علیک دیدم، ولی یک فیلم از ایشون دیدم که واقعا اونجا عاشقشون شدم، رگبار آقای بیضایی که خیلی اونجا خوب بازی میکنن. و پروانه معصومی یک خصلت خیلی قشنگی دارن که روی اعتقاداتشون وای میسن، اعتقاداتشون رو با صدای بلند بیان میکنن، این شجاعته. جاله محتشم یا جاله علو من بهتر بگم؟ خانم جاله علو، خیلی راه داریم تا به گرد پاییشون برسیم، چون ایشون صداش این مخمل میمونه و من افتخار همکاری باشون توی فیلم مهمان مامان داشتم. ازشون تعهد، انضباط و اینکه دیالوگا همه حفظ. چرا یه صحنه کوچیک برای ما شل چیز می آوردن، شل زرد و نظری می آوردن دم خونه، ولی اینقدر منضبط و متعهد و دیالوگ حفظ و سر صحنه سکوت کامل و اینقدر احترام به صحنه میذاشتن، آدم واقعا یاد میگیره. من نه بخوام یه اخلاقی دارم، فکر کنم تو سینما تا حالا کسی از من غیبت نشنیده، چون خیلی معتقدم غیبت کار زشتیه. غیبت نمی کنم، فضول هستم، ولی غیبتی که فضولی مخصوصا ذات خانم ماسکی، آره، غیبت ناجوان مردانه که میخوام مثلا پشت سر یکی حسودیمو بخوام تو غیبت بیارم، به نظرم اون کار ناجوان مردانه. خانم سجادیه خیلی دوست دارم که بیشتر کار کنن. ما ایشون رو دیدیم تو فیلم‌های خیلی مهم، مخصوصا تو فیلم آقای درویش که درخشیدن، اما نمیدونم چرا کم کار شدن، ولی اون صورت با صلابتشون رو من خیلی دوست دارم. میترا حجار، آقای لوند ماه ناز. میترا حجار من تا حالا از نزدیک ندیدم فکر کنم اصلا، ولی از توی همینجور فیلم یه آرامش خاصی تونه صداش به هم میده که فکر میکنم میترا حجار روش زندگیشو یه کمی عوض کرده. این به من بیننده انتقال داده شده، حالا رفتن خارج اومدن نمیدونم اینطوری شد که احساس میکنم استایل زندگیش از اون چیزی که قبلا بود متفاوت شده. باران کوثری خیلی هنرمنده، خیلی هنرمنده. من متحیر میشم. پگاه انگرانی، پگاه انگرانی هم دوستش دارم، چشمای درشتش رو خیلی دوست دارم. پانتا بهرام، پانتا بهرام کسیه که من دوست دارم خیلی شبیهش بتونم باشم، از نظر اینکه تو نقش مکملم درجه یکه. یعنی بیشتر خانم بهرامو من در نقشای دو دیدم، کمتر نقش یک دیدم از خانم بهرام.
هنرمندی که قابلیت نقش یک رو داره، ولی به قدری در نقش مکمل هاش درجه یک و عالیه که من خودم آرزو دارم اگه قرار مکمل باشم مثل خانم بهرام هر نقشی رو بتونم بازی کنم. و بهنوش طباطبایی، بهنوش طباطبایی که خیلی اذیت میشیم هر دومون، چون به من هم میگن طباطبایی، به بهنوش هم میگن بختیاری. بهنوش طباطبایی خیلی این چند سال اخیر میبینم داره سعی میکنه که لول کاریشو بالا ببره. از یه جهتی الگوی خود من بهنوش طباطبایی هم بود که گفتم ما دو تا بهنوشیم، تقریبا هم سن یه خورده من بزرگترم، ولی ببین بهنوش چقدر خوب داره انتخاب میکنه، منم سعی کنم یه ذره بهتر باشم. تو کارشناسی زبان فرانسه خوندی دیگه؟ بله، من سال 77 فارغ التحصیل شدم. میتونی بعد بینندگان ما به زبان فرانسه خدافظی کنی؟ اوه واقعا بیان تو جتم. مرسی، قربون شما. خیلی ممنون از دعوتتون. قربون شما. سلامت. متشکرم. مرسی.